اگه از غذای تکراری خسته شدی این ویدیو رو واسه تو ساختم، پس تا آخر ببینش. واسه بالو کتف ایتالیایی اول کتف و بالا رو میریزیم تو کاسه، بعد یه قاشق چایخوری نمک و یه قاشق چایخوری هم فلفل سیاه بهش اضافه میکنیم. حالا نصف قاشق چایخوری آویشن میریزیم، نصف قاشق چایخوری دونه فلفل، نصف قاشق چایخوری پودر سیر، نصف قاشق چایخوری تخم گیشنیز کوبیده شده، با یه قاشق چایخوری سرخالی زیره کوبیده شده. بعد حسابی ورزشون میدیم تا بالو کتفا مزه بگیرن. حالا تو سینی فرک کاغذ روغنی انداختیم، بالو کتفا رو میچینیم. حالا میذاریمشون تو فری که از قبل گرم کردیم تا اول 20 دقیقه با دمای 150 درجه بپزن. بعد دما رو تا 200 درجه زیاد میکنیم و میذاریم 20 دقیقه دیگه هم بپزن. تا بالو کتفا میپزن باید سس مخصوصش هم درست کنیم. واسه همین توی کاسه 1/4 فنجون پنیر پارمزان میریزیم، 4 حب سیر رنده شده، 1/4 فنجون جعفری خورد شده با 1/4 فنجون روغن زیتون. بعدش خوب هم میزنیم تا با هم ترکیب شن. حالا بالو کتفا رو که از فر در آوردیم میندازیم تو این سس مخصوصمون و خوب همشون میزنیم. اینم از بالو کتف با سس ایتالیایی ما. واسه درست کردن بالو کتف با سس باربیکیو اول یه فنجون آرد رو میریزیم تو کاسه، بعد یه قاشق چایخوری فلفل قرمز میریزیم، یه قاشق چایخوری نمک، یه قاشق چایخوری پاپریکا با نصف قاشق چایخوری پودر سیر. بعد همشون میزنیم تا با هم قاطی بشن. حالا بالو کتفا رو میندازیم توش تا یه لایه از آرد روشون رو بپوشونه. بعدش هم میذاریم تو سینی فر که از قبل توش کاغذ روغنی انداختیم. حالا میذاریمشون تو فری که از قبل گرم کردیم تا 45 دقیقه با دمای 200 درجه بپزن. تا بالو کتفا میپزن باید سس مخصوصش هم درست کنیم. واسه همین توی کاسه یه فنجون سس باربیکیو میریزیم، نصف فنجون عسل با 2 قاشق غذاخوری سس چیلی. بعد خوب همشون میزنیم تا با هم ترکیب شن. وقتی هم که کتف و بالا رو از فر در آوردیم میندازیم تو سس و خوب هم میزنیم. دوباره بالو کتفا رو میچینیم تو سینی فر. هر چقدر از اون سسی که درست کرده بودیم مونده بود میریزیم روشون. دوباره میذاریمشون تو فر تا 10 دقیقه دیگه هم با دمای 200 درجه بپزن. اینم از بالو کتف با سس باربیکیومون. بعد تمام، 2 مدل بالو کتف خوشمزه‌مون آماده است. نوش جونتون.